این آزمایشگاهی که ما داخلش هستیم در واقع وظیفه‌اش تست عملکردی بخش مختلف ماهواره است. به طور کلی تست های ماهواره به دو بخش تقسیم میشه. یکی بحث تست های محیطی ماهواره هستش و یک تست هم بحث تست عملکردی ماهواره. ما برای انجام تست های محیطیمون از زیرساخت موجود در کشور استفاده میکنیم به علت حالا هزینه‌ای که دارن و حالا از شرایط تامین و نگهداری و حالا تکرر استفاده که خب خیلی پایینه، صرفی نداره که بخش خصوصی بخواد خودش زیرساخت تنکی بکنه. برای همین از زیرساخت موجود استفاده میکنیم، ولی توی بخش عملکردی که بخش مهمتری از تست ها هستش و ما اون رو به صورت مداوم و مداوم بخش مختلف شما در ارزیابی قرار میدیم، در واقع این آزمایشگاه رو تجهیز کردیم که توی بخش های مختلف زیر سیستم ها این تست عملکردی رو انجام میدیم. مراحل در واقع طراحی ماهواره رو میتونیم بگیم که به 7 بخش تقسیم میشن که مرحله ششم در واقع پرتاب ماهواره است و مرحله هفتم در واقع استفاده از ماهواره داخل مدار. ما الان در واقع تو فاز پنجمه در واقع مرحله طراحی هستیم. مجموعه که در واقع اینجا مشاهده میشه بخش تعیین و کنترل وضعیت ماهواره است که شامل چندین سنسور توی بخش مختلف و چندین هم عملگر که در واقع ما الگوریتم هامون در واقع توی این زیر ساختی که داریم و توی این تستی که طراحی کردیم در واقع ارزیابی مورد تست قرار میدیم. این سازه که اینجا ملاحظه میکنید نمونه پیش پروازی پاد ماهواره کوثر هستش. واسطی هست بین ماهواره و ماهواره بر که ما ماهواره رو داخل پاد قرار میدیم. یه حالت باکسی هستش که ما ماهواره رو درونش قرار میدیم. انتهای پاد و قسمت کف پاد 4 تا فنر فشاری قرار داره و ما زمانی که این فنرها رو فشرده میکنیم و پایین میره این فنرها رو ما نگه میداریم، ماهواره رو داخلش قرار میدیم و درهای پاد رو میبندیم و این باعث میشه زمانی که ما و محموله داخل مدار قرار میگیره ما یک کامندی بهش میدیم که این درا باز بشه و زمانی که درا باز میشه فشار از رو فنر رو برداشته میشه و ماهواره داخل مدار تزریق میشه. این مدل هم یه نمونه آزمایشگاهی از این تراستر ساخته میشه و نهایتاً بعد از تستاش دو نمونه پیش پروازی و پروازی هم اون ساخته میشه و نهایتاً نمونه پروازی توی ماهواره‌های خودمون تست میشه. دنبال این هستیم که با منطق منظومه‌ها تعداد ماهواره‌ها رو برسونیم به حدی که بشه کار مخابره‌ای کرد، ولی حقیقتش تو مراحل اولیه کار به این جنبندی رسیدیم که بعضی مسیرهای درآمدزایی دیگه هم برای خودمون داشته باشه. ما بالاخره اگر که بخوام تنها مسیر درآمدزاییمون از ماهواره مخابراتی بهش برسیم، دو تا مسیر برای ما امکان پذیر بود. یکی اینکه زود به منظومه برسیم تا به درآمد برسه، خب و این لازمش این بود که این توان مالی باشه، یا اینکه یه سرمایه گذاری بیاد و در واقع این فاصله رو برای ما پر بکنه. خیلی سخت بود، ما تو سال اول نتونستیم در واقع این توفیق رو کسب بکنیم که در واقع یک سرمایه گذار بیاد تحمل این زمان زیاد رو داشته باشه. برای همین به این جنبندی رسیدیم که مسیر ماموریت‌های سنجشی رو هم تو برنامه خودمون داشته باشیم. خب ماهواره سنجشی حتی با یک ماهواره هم شما میتونید به درآمد برسی. ما چون تو این فاصله با خیلی خب مذاکرات داشتیم، من خیلی حالا خیلی ساده و شفاف میگم، مثلا بعضی از سوالاتی که این سرمایه گذارا تو جلساتی که ما باشون داشتیم مطرح میکردن، مثلا یکی از بزرگوارا اون اوایل کار مثلا میگفتن که اگر این قضیه اینقدر مهمه چرا دولتی ها خودشون نیستن؟ یعنی تو عرصه ای که ما داشتیم کار میکردیم، خب ما پیشنهاد منظومه رو مطرح میکردیم، اون موقع یادم میاد که دولتی ها به اهمیت منظومه هنوز نرسیده بودن، اون موقع همش تاکید رو ماهواره ژئو بود. خب سوال درستی بود، من بهشون میگفتم خب نرسیدن، نمیدونم چرا، نمیتونم چیز بکنم. خب یکی از ابهامات سرمایه‌گذار اینه که اگه تو این عرصه‌های مهم ورود میکنیم انتظار دارن که حاکمیت هم تو این قضیه ورود بکنه، نه به عنوان اینکه بیاد کارو بگیره، به عنوان اینکه بیاد حمایت بکنه و نشون بده که واقعا این کار از نگاه حاکمیت مهمه.
باید بدونیم که ما تو ژئو اگر بخوایم بریم بیشتر باید نگاهمون هزینه باشه، نگاهمون حاکمیت باشه، نگاه اقتصادی توش داشتن تقریبا خیلی بعیده، خیلی بعیده. وقتی که اینجوری باشه یعنی منابع محدود، دولت باید به تنهایی اینجا بازیگری کنه، این همه مشکلاتشه. ولی وقتی به لئو نگاه کنیم کاملا قضیه میتونه برعکس بشه. شما میتونی بخش خصوصی رو کنار خودت بیاری، فضای جدیدیه، امکان بازیگری برای شما بیشتر از جای دیگه فراهمه و امکاناتت خیلی به اون امکانات نزدیک.